سلام و وقت بخیر. به این مناظره تلویزیونی خوش آمدید. تجارت و صنعت در افغانستان در چه وضعیت قرار دارد؟ در میان چالش‌های متعدد و مشکلات سیاسی موجود، دورنمای تجارت و صنعت در کشور چگونه است؟ دستاورد وزارت صنعت و تجارت به عنوان یک نهاد مهم دولتی در قسمت توسعه اقتصاد کشور، ایجاد اشتغال و تقویت تولید داخلی و تجارت چی است؟ این پرسش‌ها و بیشتر از آن را در این مناظره تلویزیونی از آقای نورالدین عزیزی، سرپرست وزارت صنعت و تجارت می‌پرسم. وزیر صاحب، شما را به این بحث خوش آمدید میگم. بخیر، سلام. همچنان حضار گرامی را تمامشان را به بحث خوش آمدید میگم و سوالاتشان را حتما در جریان برنامه می داشته باشیم. اجازه بدین از اینجا شروع بکنیم که در کشور که در حال حاضر حداقل به گفته سازمان ملل 23 میلیون نفر گرسنه وجود دارد، به دیدگاه شما تجارت و صنعت در حال حاضر چگونه است؟ بسم الله الرحمن الرحیم. بعد از الحمدلله و الصلاة و السلام علی رسول الله صلی الله علیه و سلم، خدمت شما برادر عزیز و حاضرین در تالار و دیگه تیم مطبوعات شما، ملت قهرمان و بزرگ افغانستان، چه در داخل افغانستان هستند و چه در خارج، خدمت همه ما سلام های گرم خود تقدیم میکنم. خدمتتان یادآور میشیم که وضعیتی که فعلی حقیقتا قسمی که خودتان گفتین، خودتان یادآور شدین، بعد از تحولات و حتی قبل از تحولات واقعا جامعه افغانستان یک سلسله چالش‌های خود داره. البته بعضی مسائلی که موضوعاتی که چالش‌هایی که به وجود آمده به خودتان معلوم است که میراثی است که تقریبا در بیشتر از 4 دهه که تقریبا نزدیکای 50 سال میشه سلسلتاً بر ما به میراث مانده است. بله. جنگ های متعدد، بعضی موضوعات داخلی و اکثر برنامه هایی که بالای افغانستان از طرف استعمارگران و استعمار تحمیل شد، ایمی ملت ما شما را همه را به چالش کشاندن. وضعیت فعلی افغانستان در حالتی که الحمدلله ما خود ما قرار داریم، شاید بهترم می بود که باید دوستا و سکتور خصوصی هم شما پرسان کنین. به نظر شخصا، به نظر خود ما، البته ما نمیگیم که خیلی هم از وضعیت مطمئن هستیم، ولیکن الحمدلله قدم به قدم رفته رایستیم به طرف از اینکه یک اقتصاد بنیادی در افغانستان ما شما داشته باشیم. از برنامه هایی که قبلی برای ما میراث مانده بود، یک اقتصاد کاذبی که 80% تماما تمویلات همه برنامه های اقتصادی افغانستان از کمک های خارجی بود. امروز به همه دوستان معلوم است که به فضل و مرحمت خداوند امروز تماما بودجه انکشافی و بودجه عادی افغانستان از عواید خود افغانستان به دست میاد و یک سلسله پیشرفت های الحمدلله در عرصه صادرات داریم، در عرصه صنعت داریم، در عرصه به فضل مرحمت خداوند در عرصه ثبات پول ما شما داریم که در منطقه است، در کنترل قیمت ها داریم ما شما الحمدلله. و هر کدام از یارک ما یادآور میشیم یک سلسله دستاوردهایی است الحمدلله که نظر به ظرفیت و توانایی خود ما الحمدلله به وجود آمده است به فضل مرحمت خدا و تیم متعهدی که ما داریم و بعضی برنامه‌های دراز مدت است که انشالله بعداً بحث میکنیم روزهای خداوند رویش انشالله، که ما میخواهیم که یک اقتصاد واقعا یک اقتصاد منظم و به پا استاده و پویا باید داشته باشیم. در رابطه به اقتصاد شما اشاره کردین و در رابطه به دستاوردهایی که روی از او در طول حداقل 3 سال کار کردین، اما صندوق بین المللی پول یا IMF که در گذشته ها یکی از کمک کننده های قابل توجه افغانستان بوده، در همین 3 سال میگه که اقتصاد افغانستان به طرف رکود روان است. آیا با این حال گفته میتونیم که دستاوردها چشمگیر بوده؟ یک گپ برادری را که خدمتتان ما عرض کنم، حقیقتا از نگاه دید جامعه‌ای که اون دو سلسله های استعمار است، اگر از او نگاه ما شما ببینیم، واقعیت از او نگاه ما خیلی هم قابل مقایسه نمیدانیم. ولیکن اگر جامعه افغانستان ببینیم، از مردم سنتی افغانستان ببینیم، از برنامه های خود ما ببینیم که ما در صورتی که
اگر ما یک چارک هستیم خود 5 چارک باید دعوا نکنیم. بله. حقیقتا ما الحمدلله زیربناهای منابع معدنی خیلی خوب داریم، ولیکن متاسفانه در طول مدت ها بوده که ما از او هیچ رقم استفاده کرده نتونستیم. امروز الحمدلله به فضل مرحمت خداوند امارت با تمام توانایی هایی که داره میخواد که همین منابع ما را مدیریت بکنه و ایره باعث رشد اقتصاد افغانستان بسازه و ایره باعث از این بسازه که آینده خدا نخواسته ملت ما و مردم فقیری که 20 چند میلیون خودتان یادآور شدین و صندوق وجهی پول یا IMF آمار تعیین میکنه، دیگه به کسی ما احتیاج نداشته باشیم. حقیقتا به خودتان معلوم است که مو برنامه هایی را که IMF میخواد که پیشنهاد بکنه خیلی هم شاید به نفع کشور ما از نگاه از این که مسائل سود است، مسائل آینده ازی تمام ملت ما قرضدار میشه، ما به طرف از او کوشش نمیکنیم. اما سوالی است وزیر صاحب که حقایق هم تا حد زیاد پوشانده نمیشه. حالا مثلا چگونه میتونیم وضعیت اقتصادی کشور ارزیابی بکنیم؟ آیا چیزی که صندوق وجهی پول میگه حقیقت داره؟ آیا ما به طرف رکود روان هستیم یا فکر میکنین که تبلیغات نادرست است؟ همین تبلیغات نادرست است. ما وقتی که GDP ما تقریبا در حدود آمار پیش ما متخصصین ما نوشته که 2.7% ما رشد در GDP خود داریم. 2.7 در حالی که تمام دنیا از 3% بالاتر نمی باشه، ولیکن الحمدلله یک حد توانایی را ما یک پیشرفت خاص در این عرصه ما داریم. احسان پروردگار است. این تو نیست که ما به طرف عقب آمده باشیم. در صادرات خود الحمدلله داریم. صادرات در سال اول خیلی رشد کرد و حقیقتا امروز همون صادرات خود ما توانستیم که الحمدلله در حدود یا 100 میلیون بالا یا پایین‌تر نگه داریم. و صنعت ما الحمدلله امروز روز به روز زنده شده رایی است. اینمی مسائل به نظر ما، به نظر شخصا، به نظر خود ما و از نگاه متخصصین ما که ما پرسان میکنیم، اینمی حقیقتا چیزی که آماری که یا IMF یا برنامه های دیگه اعلان میکنن ما اینطور حقیقت بین رو نمیبینیم. یکی از موارد که شما به صادرات اشاره کردین، نگرانی های وجود داره که مثلا در سال جاری آمار صادرات پایین آمده. آیا آمار دقیق نزد شما است که در حال حاضر یا در سال روان افغانستان به چه حد صادرات داشته؟ آمار دقیق چون تیمای ما و متخصصین ما و احصایی مرکزی و کمیسیون اقتصادی سرش کار میکنند، آمار دقیق انشاءالله امرای خودتان شریک میسازند، ولیکن در حدود از این که شاید یا 100 میلیون دلار پایین‌تر یا در حدود پارسال ما دمی اندازه صادرات ما الحمدلله از زیادم کم نیست. چون به خودت معلوم است که کشورهای همسایه شاید به طرف خیلی امرای ما همگام نبودند این برنامه های ما و ما خواستیم که بدیل از این باید ما شما بسنجیم. البته همون چیزای تولیدات زراعتی که ما شما داریم خود زیادتر اقلام صادراتی ما هم امیا بودن یا رو ما بردیم به طرف صنعتی. مثلا گفته میتونم که همین بانجان رومی چون زود از بین میره و زودتر استهلاک میشه، ما کوشش کردیم فابریکای الحمدلله یا دوباره از سر نو احیا بکنیم یا فابریکایی که مثل بستان سبز است یا را تشویق بکنیم که پس دوباره کار آغاز کنند تا زارعین ما، اصل مطلب ما زارعین ماست که یا متضرر نشوند. یعنی حقیقتا اینطور یک برنامه های الحمدلله ما همواره حداقل در همین طول 3 سال گذشته روی جذب سرمایه گذاری های داخلی و خارجی در افغانستان از آدرس شما و در مجموع از آدرس حکومت بحث شده. چه کار مشخصه به خاطر جذب سرمایه گذاری در افغانستان کردید؟ وزارت صنعت تجارت در عموم کمیسیون اقتصادی یک سلسله سفرهای را به بیرون داشتن و سرمایه گذارای در قدم اول سرمایه گذارایی که از خود افغانستان هستند ما با شناخت هایی که از نزدیک امرایشان داشتیم و مسئولین ما داشتن یک یار ما دعوت کردیم. از جمله ما گفته میتونم که شرکت هوفی بهرام یکی از شرکت های بسیار معتمد در افغانستان است حقیقتا
وقتی که آیسی مولا برادر در سفر حج امرایشان صحبت کردن شاید نمی آمدن، ولیکن و دعوتی که از طرف آیسی مولا برادر آمد امروز الحمدلله در حدود 200 میلیون دلار در بخش رساندن برق از شهر پلخمری تا منطقه ارغنده کار میکنه. یک الحمدلله یک تیم بسیار متعهد، یک تیم مسلمان، یک کسی است که دردش سینهش به خاطر ملت میسوزه. و همچنان دیگه ما سفرهای داشتیم، به روسیه داشتیم، به آسیای میانه داشتیم، کشورهای آسیای میانه بود، به امارات بود، ترکیه بود. به هر جایی که ما رفتیم اول در قدم اول افغانهای خود دعوت کردیم. و در کنفرانس های بی تو بی که ما داشتیم، در کنفرانس های تواصل تجارتی داشتیم، هم تعدادی از سرمایه گذارای هم سکتور خصوصی اما کشور و همچنان سکتور عامی کشور ما دعوت دادیم که بیان در افغانستان بهترین یک ظرفیت، خصوصا در بخش زراعت و معدن ما و در بخش صنعت ما الحمدلله به خودتون معلوم است که نادست خورده است. اگر در دیگه کشور ما شما اما آمار میگیریم شاید اما مقداری که مفاد به یک کمپانی میمانه خیلی کم است، ولیکن در افغانستان الحمدلله امروز بسیار خوب ظرفیت، هم تولیدات داریم، هم صادرات داریم و هم منابع داریم. سوالی است وزیر صاحب که مکانیزم درخواست سرمایه گذاران در افغانستان چگونه است؟ قسمی که شما اشاره کردین بر اساس روابط شخصی تعداد را میخواین یا حداقل یک نسخه مدون شده برای جلب سرمایه گذاری در افغانستان وجود داره؟ بسیار سوال بسیار بجای. وزارت صنعت و تجارت یک بخش مهمش، یک ریاست مهمش که مستقل است، جلب سرمایه گذاری است. و همچنان یک برنامه بسیار خوبی در الحمدلله در کمیسیون اقتصادی که متشکل از بیشتر از فکر میکنم 12 نهاد است که مجموعاً جمع شده ای است، تحت نظر یکی از متخصصین فعالیت دارند، کار میکنن. و همچنان وزارت صنعت و تجارت نسخه قانون سرمایه گذاری را پیشنهاد کرده به شیخ صاحب، در دفتر شیخ صاحب است. قریب ان شاء الله توشیح میشه. ما یقین دارم که این یک تضمین است، یک ضمانت است به سرمایه گذار کسی که در افغانستان بیاد. تماما جزئیات و کلیات سرمایه گذار خارجی و داخلی دو بحث شده است الحمدلله که ما بتونیم. یعنی تا هنوز وجود نداره. امیر پیشنهاد کردیم که داشت وجود، ولی ما میخواهیم به خاطر از اینکه تماما قوانین افغانستان از سر گرفته میشه و بخشای مسائل شرعی و مسائل دین ما شما مطرح شده ای است. همه مثال از جمله بعضی مواردی بود که جریمه ذکر شده بود. ما از تمام قوانین ما مسائل جریمه را کشیدیم، مسائل سود بانکی را کشیدیم از تمام قوانین. به خاطر از این پس دوباره به شیخ صاحب پیشنهاد کردیم که روی موضوعات یک تیم دارن و سر از کار میکنن و برای ما انشاءالله روان میکنن. درست. بسیار ساده، مثلا یک سرمایه گذار به اساس چه تسهیلاتی که در حال حاضر در افغانستان وجود داره باید بیاید در اینجا چه افغان و چه خارجی سرمایه گذاری بکنه؟ در افغانستان الحمدلله در قدم اول این را زیادتر هم یاد کردیم. در افغانستان امنیت سرتاسری آمده است و یک حکومت متعهد آمده است. کسی است به فضل مرحمت خداوند که یک سرمایه گذار از تمام سر و مال و جان از این حمایت میکنه. و به خودتان معلوم است در روزایی که اخیر خود ما در افتتاح بعضی از فابریکا را در شهر هرات ما داشتیم، در شهر مزار شریف ما داشتیم، در خود کابل داشتیم الحمدلله. و روز به روز به می شکل اضافه شده رایی است و ما تسهیلاتی را که برای آوردیم حقیقتا امی تقریبا در سفر اخیر ما 150,000 بیشتر جریب زمین در اختیار وزارت صنعت و تجارت گذاشته شد که به مردم باید به خاطر رشد صنعت داده شود. در برنامه های مختلف صنعتی باید داده شده. ما تقریبا در 6 زون کشور به خاطر صادرات زون های خاص صادراتی را الحمدلله ایجاد کردیم. در تمام بنادر کشور ما کمیته ملی بنادر الحمدلله آغاز کردیم. یعنی موضوعاتی است الحمدلله که همه یزیا به خاطر عزیز که ما چه رقم بتانیم یک سرمایه گذار حمایت کنیم. سرمایه گذار تنهایی نمیشه که ما اگر حمایت بکنیم که شما بیاین ما براتون قانون جور کردیم و قانون شما را حمایت میکنه. این نیازمندی از این داره که تماما تسهیلات باید در یک کشور بر از باید آماده داشت باید شما داشته باشیم. و این به خودت معلوم است که از همه کدنه، از همه برنامه کدنه یا ظرفیت ها را در یک کشور میبینند که آیا چه ظرفیت در یک کشور است، آیا دارند یا ندارند.
و خوشبختانه که الحمدلله افغانستان ما و شما پر از ظرفیت است. بسیار تشکر. ادامه این بحث پس از وقفه. ادامه بحث بازم خوش آمدین. وزیر صاحب، شما صحبت کردین که حداقل مشخصاً با افغان‌ها صحبت‌های داشتین، از اونا دعوت کردین که بیاین در کشور خود سرمایه گذاری بکنن. سوالی است که یک بررسی یا تا حال صورت گرفته که خود افغان‌ها در کشورهای همسایه و منطقه به چه حد سرمایه دارن و چقدر امکانات از این وجود داره که به افغانستان انتقال بدن؟ واقعیت افغان‌ها الحمدلله مردم بسیار با ظرفیت هستند و مردم خصوصا در عرصه تجارت کشورهای همسایه و کشورهای منطقه به این قائل هستند که افغان‌ها الحمدلله یک ظرفیت خوب تجارتی دارند. به خاطر از اینکه در افغانستان واقعیت محدودیت بود، امنیت مشکلات داشت در حکومت قبلی و داد و ستد هم به شکل خیلی برنامه ریزی شده نبود. موضوعات به شکل از این پیش می رفت که ما چه رقم بتانیم امو حرکاتی که در پیش روی ما سمیره کنترل بکنیم. دیگه پلان های 5 ساله و 10 ساله و دراز مدت هیچ رقمی نسنجیده میشد و نمیتونستند این کارا. فلهذا افغان ها رفتن در پاکستان از سال قبل سرمایه گذاری داشتن، در ایران هم چنان داشتن، در ترکیه و امارات. واقعیت جلب سرمایه گذاری افغان ها را خیلی زیاد کردن. آمار دقیقی نیست، البته به خودتان معلوم است که همین ساختمانایی که در ترکیه و در امارات متحده عرب جور کرده یک بخش مهمش هم افغان ها هستند. یعنی چشم دید است که افغان ها هستند در منطقه و امی آمار بسیار دقیق گفته نمیتونم. البته تنها چند وقت پیش ایران یک آمار اعلان کرد تقریبا در حدود 9 میلیارد دلار افغان ها در سرزمین جمهوری اسلامی ایران سرمایه گذاری کردند. شاید از این کدن زیادتر یا کمتر در پاکستان همچنان باشه، ولی ما الحمدلله قوانین را ساختیم که آهسته آهسته بتونن یا مهاجر ما یا سکتور خصوصی ما یا متشبث ما بیان در افغانستان سرمایه گذاری کنند. خیلی سهولت برشان قائل شدیم، از جمله زمین است، موترشان است، جای خانه است برشان. موضوعات 5 ساله معافیت تکس است اگر یک سکتور نو میارن. ما یقین دارم که می توانایی افغان ها اگر بیان در افغانستان این برنامه ریزی شود، ما یقین دارم که بسیار مشکلات افغان ها انشاءالله حل درست. یکی از نگرانی ها حداقل در چند سال متوالی بحث مشکلات بانکی در افغانستان است و انتقال پول از افغانستان به خارج از کشور یا دوباره پس به افغانستان. آیا مشکلات تا هنوز پابرجاست؟ در حقیقتی ایمی گله‌ای هم که اکثرا سکتور خصوصی ما داره که یک رویه خصمانه بعضی از بانک های دنیا امرای افغان ها دارند. اگرچه که امریکا میگه که ما لیسانس ها را یا لیسانس نمبر چندی که است 20 چندی که است ما بروی افغان ها باز کردیم، اجازه دادیم، ولیکن باز هم محدودیت است. البته به فضل مرحمت خداوند یگان سفری که دوستا و مسئولین امارت اسلامی به کشورهای آسیایی میانه کردند، به روسیه داشتند، به ترکیه داشتند و بعضی از کشورهای دور و نزدیک داشتند که عموما مواد اولیه تامین میشد، مواد اولیه مازمی کشورها تامین میشد. این مسائل الحمدلله رفع شد، ما رفع کردیم احسان خداوند. 4% بود که ما در مقابل هر $100 یا 100 افغانی ما می پرداختیم به شرکت های خارجی. اما 4% آمد الحمدلله به 0.2%. یعنی کمترین فکر میکنم آمار و ارقام است که در طول سالها هم به این اندازه امکان نداشت. کمترین است. حتی بعضی کسا اعتراض کردند که بانک‌های ما را مصارفش پورا نمیکنه و همچنان صرافی‌های ما هم که واقعیت دست و بازو بودیم، تشکر میکنیم از پیشان، کارهای بسیار خوبی داشتند، ولیکن سکتور بانکی را بر هر حالت ما رشد میدیم و امروز الحمدلله به 0.2 یک مصرف کمترین درست. اما با بعض از کشورها هست. طبعا دیگه حالی ما گفته نمیتونیم که ما امریکا را چه رقم قناعت میدیم که بیا قطیمات تعامل بانکی داشته باشه. سوالی است وزیر صاحب که وقتی که ما عمده ترین مشکل در حال حاضر در کشور نتونستیم حل کنیم یا حل نشده، چطور میتونیم توقع داشته باشیم که به سطح گسترده
پول به افغانستان به یا سرمایه گذاری رو جلب بکنه؟ مجرای به خودتان معلوم است که پول هایی که سرمایه گذاری میشه ارقام بسیار الحمدلله انواع و اقسام مختلف است. البته به خودتان معلوم است اگر ما میخواهیم که ماشینالات بیاریم در افغانستان هیچ گونه محدودیتی نیست. اگر ماشین آلات صنعتی است و اگر ماشین آلات مثال زراعتی است، اگر ماشین آلات معدنی است، هیچ محدودیتی نیست. از کشور چین خریداری میشه، میاد داخل افغانستان با فیصدی و با یک تعرفه بسیار کم میاد داخل افغانستان فعالیت میکنن. البته تنها مصارفی چیزا است. ما بعضی راهکارهای الحمدلله خوبی را داریم که در کشورهایی که ما میتونیم که امرایشان سرمایه گذاری ها را رشد بدیم، الحمدلله با هیچ رقم موانعی نداریم که بیان در افغانستان سرمایه گذاری کنن. درست. در رابطه به حمایت از تجارت و صنعتکاران صحبت کردیم. شما اشاره کردین که حداقل 150 جریب زمین هم وجود داره که باید بر اونها سپرده شود. اما نگرانی صنعتکاران همیشه از این بوده که 150,000 جریب زمین تخصص داده شده به برنامه‌های اقتصادی. اما نگرانی صنعتکاران این است که نه زمین برشان تحویل داده شده و مشکل برقشان هم همیشه پابرجا بوده. در مشکل برق هم خدمتتان یادآور شم از روزهای اول امارت مو شرکت‌هایی که بیشترم یادآور شدم اینجا از افغان اینوست دوستا حضور شاید داشته باشند، اگر نداشته باشند یک شرکت کنسرسیوم ما جور کردیم، چندین برنامه مشترک دیگه از مردمای مستعد خود افغان ها ما جور کردیم که در بخش برنامه های انرژی ما باید یا سرمایه گذاری بکنن. بهترین راه را ما پیدا کردیم به این که ما از ترکمنستان که در قدم نخست آسانترین برنامه است، تقریبا در حدود 1600 مگاوات برق یا به خاطر افغان ها احداث کردیم. یک شرکت است به دعوت ما امرایشان در ترکیه صحبت داشتیم، صحبت های بسیار طولانی داشتیم. دمی انشالله روزهای نزدیک شاید تیمای تخصصیشان بیا که هم پروژه تاپ حمایت میکنن و هم پروژه کاسا، هم پروژه 500 کیلوولت که شرکت افغان اینوست کار میکنه و همچنان شرکت هوفی بهرام کار میکنه. هر دویشان کار میکنن. شرکت های داخلی است. شرکت های داخلی است و همچنان ازبکستان الحمدلله ما متعاقد قاید ساختیم و خودشان هم در این برنامه خیلی متعهد بودند که بیان در افغانستان سرمایه گذاری در بخش برق داشته باشند. 500 کیلوولت است یا 500 مگاوات است یا به افغانستان خودشان به ابتکار خودشان به برنامه و مصرف خودشان میخواهند در افغانستان بیارن. این 3 یا 4 برنامه خیلی قوی و جدی است که الحمدلله میتونیم از نگاه برق در آینده نزدیک، البته گفتم میتونم خب برق تو نیست که ما در جیب یک وزیر باشه بیاره بکشه این فعال بسازه رقم الکین یا دیگه چی باره یا اما برنامه های عملی برنامه های عملی الحمدلله است احسان خداوند. شما بهتری یمی است که یک در سر هر کدام این برنامه شما یک مستند باید جور کنید. خیلی خوب است. و موضوعات یک سوال دیگه تان جنبه سوال دیگه تان چی بود؟ بحث زمین بود، توزیع زمین. توزیع زمین در طول 3 سال البته واقعیت قانون پارک های صنعتی توشیح نبود. ما امرای جناب محترم شیخ صاحب امیرالمومنین صحبت داشتیم، یا نظرشان این بود که هر برنامه‌ای که در صنعت میگیری بعد از اینکه توشیح قانون میشه با یک الحمدلله قانون مدون اسلامی ما شما بتونیم که صنعت ما را از نگاه زمین و از نگاه زیرساخت حمایت بکنیم و امروز الحمدلله ما متعهد هستیم تا 3 ماه دیگه ما تعهد میسپاریم ان شاء الله که 1200 شرکت مختلف که در برنامه‌های صنعت سرمایه گذاری میکنن حمایت میکنیم ان شاء الله. درست. و وضعیت پارک های صنعتی در حال حاضر چگونه است؟ چه تسهیلات برایشان فراهم شده؟ مهمترین بخش واقعیت که امی موضوع برق است. و برق سرش جدی ما کار داریم الحمدلله. دمی کمیسیون قبلی که چند روز پیشتر بود بحث بسیار طولانی شد. در 2 پارک بسیار مهمی در ننگرهار ما داریم، یکی به نام پارک شیخ مصری است، یک پارک دیگه به نام پارک سرشایی است. 40 مگاوات برق در یک پارک از این سرمایه گذاری میکنن و یک شرکت 77 که شرکت ترکی است ما حمایت کردیم و 40 مگاوات دیگه هم امروز یک شرکت افغانی یک جا شده در این پارک شیخ مصری سرمایه گذاری میکنن. البته برقشان برق آفتابی است
و این میخواهند که وصل کنند با تولیدات خود افغانستان یا برق خود افغانستان و پارکای صنعتی را حمایت کنند. و دیگه موضوعاتی که الحمدلله ما پیشتر براتون گفتیم که زیر ساخت ها ما داریم به فضل مرحمت خداوند، سرک داریم، مسائل کانالیزاسیونشان است، مسائل تماما بعضی پارکای داریم که همه چیزش مجهز است، همه کارایش درست. و ما داریم آهسته آهسته همین توضیحاتی که سابق به صنعتکارای ما شده ای است، حقیقتا زمین ها بیرویه خیلی زیاد توزیع شده است. یک نهاد شده، دیگه نهاد غصب بوده. ما داریم به خاطر تصفیه از این هم الحمدلله کار میکنیم. دیگه آینده هیچ یکی از صنعتکارای ما خدا نخواسته اینطور نشود که آیا مورد هم دارین که در قسمت خاص زمین را شما دوباره استرداد کرده باشین از نسل صنعتکار؟ بعضی صنعتکارایی که فعال نبودن ما تقریبا چندین نمره را در ننگرهار ما مسترد کردیم. به دیگه جایی هم که به این شکل زمین صنعتی را گرفتین و زمین صنعتی را استفاده به صنعت نمیکنن، ما مکتوبا را دادیم و ما متيقن هستیم که اگر زمین ها را فعال نسازند، البته اول خو الحمدلله فعال ساخته رایی هستند و اگر اینطور موارد ما ببینیم حقیقتا مسترد میکنیم، چون یک برنامه ملی است. مردم ما ضرورت داره به زمین، مردم ما ضرورت داره به جای کار، بسیار نیازمندی های دیگه است که ما باید پورا بکنیم و به تعهد خود باید یک مورد دیگر رو میخوایم از شما داشته باشم که با این حال چی فکر میکنین که صنعت در افغانستان در حال رشد است؟ حداقل شما از آمار جوازهایی که برای صنعتکاران میشه بررسی کرد که صنعت در افغانستان در چه حالت قرار داره؟ یعنی ما انشالله ما یقین دارم که ملت خودم اطمینان دادیم و باز هم اطمینان میدیم که ما میخوایم در افغانستان به خود افغانستان یک انقلاب صنعتی را بیاریم. البته سابق یک گپ خالی بود. امروز ما الحمدلله دمی یک ماهی که ما داریم کم از کم امو تلفنایی که به خودم میخواهند که امو افتتاحی که داشته باشند به 10 فابریکه است در قطار است که میخواهند یا در افغانستان در بخش صنعت الحمدلله سرمایه گذاری بکنند. البته ما یک چیز گفته میتونم که ما در رقابت با کشورهای همسایه هستیم که واقعیت یا غول‌های بسیار بزرگ هستند. یعنی در مقابل چین و خودتان معلوم است که امریکا و یک کشور در مقابل صنعت چین ناکام است و البته در بخش همین مواد ضرورت یا نیازمندی ها و نیازمندی های روزمره. بله. ما یقین داریم که به خود افغانستان، صنعت خود افغانستان ما میخوایم خودکفا بکنیم. این بهترین رای ازی ما کمیته تعرفه داریم که از چندین ارگان است الحمدلله. در هر ما یک دفعه نشست داریم، ما بررسی میکنیم که کدام سکتور افغانستان تولید داریم، کدام سکتور افغانستان میریم به طرف 50% خودکفایی و کدام سکتور افغانستان ما داریم خودکفا شدیم. هر گاهی که ما یک سکتور میبینیم که رفت به طرف تولید، ما شروع میکنیم حمایت. در قدم اول شروع میکنیم از 10%، بعد از این میریم به 20%، بعد از این میریم به 50% یا بالاتر از این. چون قطع کده به این خاطر نمیتونم که عضویت سازمان تجارت بین المللی را ما شما داریم، ولیکن از نگاه بلند کردن تعرفه الحمدلله ما افغانها را و سکتور صنعتی افغانستان ما حمایت کردیم و حمایت میکنیم به فضل مرحمت و یک نتیجه بسیار خوب داده. ممنون. ادامه این بحث پس از وقفه. به ادامه بحث بازم خوش آمدین. وزیر صاحب، یک نگرانی مادام العمر برای تاجران افغان بحث مشکلات با همسایه ها بوده و مخصوصا مشکل با پاکستان. حداقل دیدیم که امسال هم مشکلات حدیدی در قسمت صادرات افغانستان با پاکستان وجود داشت. باورهای وجود داره که پاکستان حداقل باعث ازی شده که صادرات افغانستان آمارش پایین به. چرا با پاکستان به صلح نمیرسیم؟ درباره کشور همسایه ما پاکستان، ما خدمتتان یادآور شوم. اول خو نظر امارت، نظر شخصا خود ما و وزارت صنعت و تجارت ای است که ما باید به پای خود استاد شویم، نه متکی به کشوری که اگر پیاز و بانجان رومی و کچالوی ما رو پاکستان بخره ما زنده باشیم و اگر نباشه نه.
بله. بیشتر ما گفتم حمایت کردیم از اینکه الحمدلله ما باید می بانجان رومی را به رب تبدیل کنیم و خریدار رب هم خود ما هستیم و هم صدها کشور دیگه و زندگی از این از 10 روز 15 روز میره به 6 ماه به 1 سال تاریخ انقضای از تا تقریبا 1 سال طول 1 سال هر هموطن ما میتونه که از بسیار خوب تر استفاده کنه. البته در قسمتی که سوال خودتون است که ما چرا کنار نمیاییم، چرا تجارت خوب تر امرای پاکستان نمی داشته باشیم، این دیدگاه خود پاکستان است. ما از طرف امارات، از طرف ما، از طرف وزارت صنعت تجارت ما هیچ رقم محدودیتی با کسی نداریم. ما میخوایم تجارت بسیار سالم با تمام کشورها و برادرها و همسایه های خود داشته باشیم. همین قسمی که الحمدلله با آسیای میانه داریم، با ایران داریم، با چین داریم، با تمام کشورها بدون از اینکه یک تمایز باشه الحمدلله ما امرایشان داد ستوت و تجارت داریم. پس راه حل را در کجا میبینین؟ پاکستان می سیاست یعنی خود راه حل ادامه ما نمیبینیم که حتمی پاکستان باید امرای ما تجارت کنه. ما ایره نمیبینیم. ما راه حل ایره میبینیم که باید افغان ما باید خود افغان ما باید راه حل پیدا بکنه و تولیدات داخلی ما باید در داخل افغانستان باید مصرف شود. ایره به زنجیره باید تبدیل کنیم، ایره به صنعت باید تبدیل کنیم، صنعت ببریم به طرف یا صادرات یا مصارف داخلی خود ما. این راه حل است. راه حلی نیست که ما همیشه باید سیب بگیریم، ادبیم ضروری این سیب باید پنجاب باید برسانیم. اما مردم توقعات دارن از شما وزیر صاحب. مثلا وقتی یعنی که امی توقعات مردم ما به شکل دیگه ای پوره میکنیم. الحمدلله. مثلا وقتی که از اون کدن بالاتر فصل صادرات افغانستان می باشه، پاکستان مشکل ایجاد میکنه. اما وقتی که فصل صادرات پاکستان به افغانستان می باشه در وقت مشکل نیست. یعنی ما خدمتتون یادآور شم، شما شاید در جریانم نباشین، امی پاکستان وقتی که اقلام صادراتی افغانستان که از جمله 10 قلم بود تعرفی از زیر بالا برد، ما بسیار گفت شنود هم رایشان داشتیم. بله. حتی در مسائل از که ما یک تعرفی ترجیحی بر دو طرف به 10 قلم افغانستان و پاکستان بدیم هم امرایشان حمایت کردیم. بسیار کوشش کردیم، مذاکرات کردیم، از طریق اسکایپ، از طریق تمام برنامه ها همراهشان هماهنگی داشتیم، ولیکن به می قادر نشدیم که همطور یک برنامه شو. صادرات افغانستان اگرچه جریان داره ولی به او پیمانه که ما میخوایم واقعیت جریان نداره. هم ملت غریب و زارین افغانستان متضرر هستند که همو سکتور زراعت ما و شما هم از طرف پاکستان همچنان متضرر. اینطور نیست که یک طرفه. در انتهای امر که دیگه هیچ راهی بر ما نماند، چندین قلمی که ما تولیدات افغانستان بودیم در سر از یک کمیسیون مقرر شد. ایرانی که به خاطر پاکستان ما این کار کرده باشیم، تنها به خاطر حمایت داخلی خود افغانستان که سیب افغانستان بود، انار افغانستان بود، انگور افغانستان بود، تمام تعرفه را بالا بردیم. ما تمام تعرفه را به اندازه بالا بردیم که نه گمرکات ما متضرر شود، نه صادرات ما متضرر شود، نه واردات. اما چیزی را که ملت میخواست هر روز پرسان میکردن که در مقابل تولیدات پاکستان چرا قیمت‌های تعرفه بالا نمیره. قیمت‌های تعرفه بالا رفت الحمدلله، ولیکن امی ملت و امی سکتور خصوصی محترمی که در پیش روی ما باز میبینیم امی مالتی از مصر است، از کدام جای است نمیفهم، تمام مارکت گرفته. خب بیا یک ذره از این تولیدات داخل هم که استفاده بکنیم برادر. درست. همین کار ما فقط در انتهای امر به خودتان تمام اوتارا را از طرف مسئولین هدایت داده شد که از تولیدات داخل افغانستان باید حمایت کنی. تماما در نهادهای حکومتی ما را برشان هدایت داده شد که آلی در یک دسترخوانی که اگر ما می باشیم، اگر انگور پیدا میشه یا چیز دیگه پیدا میشه، ما میبینیم به یکی دیگه طعنه میدیم که اگر یک تولید خارجی در سر دسترخوان ما باشه. حقیقتا این باره هاست، طنز است که مثال چرا از تولیدات داخلی استفاده نمیکنیم. وقتی که شما برنامه ریزی هم میکنین اما باز هم دیده میشه که بازار افغانستان رقلام بیرونی گرفته، پس مشکل در کجا میبینین؟ آیا تجار افغانستان درست عمل نمیکنه یا حکومت نمیتونه که قانون را تطبیق کنه؟ یکی خو به خودتان معلوم است که امی تجار و سکتور خصوصی ما هم که کار میکنن و پیشترم براتون گفتم در منطقه الحمدلله خیلی فعال هستند و منفعت هم مد نظر است. ایره ما آدم گفته میتونه حقیقتا و در بعضی احیان امو نیازمندی انسان ها یا امو چیزی که مثال ضرورت می داشته باشند متنوع است. همیشه اگر سیب بخوری یک دفعه میگی که یک دانه مالته باز بخورم. این مسائل است که میخوان در سر دسترخوان یک ذره کمک متنوع در میمانی ها و بعضی چیزهای دیگه باشه. شاید یک علت هم می باشه و ما محدودیت به خاطر چی آورده نمیتونیم که ما باید کیله از پاکستان باید نبیه.
چون ما حقیقتا متحد به جهان هستیم که ما عضویت سازمان تجارت جهان داریم. هیچ وقتی ما یک قلمی که از خارج وارد افغانستان میشه ایره بند کردن نمیتونیم. یک نگاه قانون نمیتونه. اگرچه عضویت سازمان جهانی به تعلیق است، ولیکن ما چون تعهد کردیم در تعهد خود الحمدلله صادق هستیم و تعرفه را بالا برده میتونیم، ولیکن این منع کردن نمیتونیم. درست. در رابطه با اینکه وزیر صاحب که از اتکای بسیار زیاد به پاکستان رهایی پیدا بکنیم، تلاش های دیدیم صورت گرفته، از زونهای صادراتی ترتیب شد. چقدر اینا تانستن که اتکا به پاکستان را کم کنن؟ الحمدلله داریم آهسته آهسته اتکا به پاکستان، نه تنها به پاکستان، به دنیا را باید ما کمتر بکنیم. امروز به خودتان معلوم است که همین قسم افغانستان ایرانی ها سال هاست که در محدودیت هستند، سال هاست، ولیکن چی میکنن؟ آماری که ما در دست داریم تقریبا بیشتر از 60 میلیارد دلار سبسایدی میدن. توانایی پیدا کردن سبسایدی میدن. خداوند به ما شما همینطور یک توانایی را پیدا کنه که ما بتونیم بیشتر از 20 میلیارد یا 30 میلیارد دلار وقتی که سبسایدی بدیم و توانایی ازیر پیدا بکنیم که از منابع معدنی خود و زراعتی خود خوبتر مدیریت و استفاده بکنیم. ما یقین دارم به امید پروردگار که او روز است یک خوشبختی به ملت ما است و یک خوشبختی به افغانستان ما شما است. درست. و خودتان معلوم است سال هاست که همین کشور عربستان از ما منابع نفتی خود استفاده میکنه. امروز آماری را که ما از متخصصین ما گرفتم در حدود بیشتر یا کمتر 3 تریلیون دلار یا تنها یک شرکتشان فارن ریزرو دارن یا اسید دارن یا دیگه سرمایه دارن، یک شرکتشان 3 تریلیون دلار. و در حالی که ما یقین دارم آماری را که آمریکایی ها در دسترس مردم دادن، یک برنامه لیتیم افغانستان که در او وقت قیمتایش هم کمتر بود و آمار دقیق هم نداشتن، 1 تریلیون دلار یا به جهان اعلان کردند و متخصصین ما شما و انجینرهای ما شما گفتن تا حدود 3 تریلیون دلار. الحمدلله یک لیتیم ما الحمدلله در بخش گاز، ما همچنان در بخش نفت الحمدلله و زغال سنگ ما و بعضی موارد دیگه داریم که حقیقتا یک کشور غنی هستیم. درست. بسیار تشکر. حالا وقت از این رسیده که سوالای حضار گرامی را داشته باشیم. از همکارا خواهش میکنم که مایک را در خدمتشان قرار بدن. ممتاز صاحب بفرمایید. سلام علیکم، تشکر از اینکه برای ما وقت دادین. جناب وزیر صاحب، عنصر اساسی در یک کشور در هر عرصه که می باشه او به خاطر پیشبرد و ارتقای هر نهاد کادرهای تخصصی است، بخصوص در عرصه علمی، در عرصه تجارتی، اقتصادی. اگر ما ممتاز کم مایک بلند بگیم، از مجامله و از خویشتنداری کار گرفتیم، نهایتش ای به سود نهاد نمی انجامد. بله. دائم تکرار میکنن در کشورهای پیشرفته که کوتاه اگر اشاره بکنین ممتاز. فرصت اندک است. آیا در قسمت جلب و جذب متخصصین شما کار انجام دارید وزارت تجارت؟ اجازه بدین ناتکمیل میمونه اگر خواسته باشین. مراکز تحقیقاتی یکی از مهمترین ارتقای یک نهاد است یا پیشرفت هایی که تحقیقات ما تا حال در وزارت تجارت، همچنین در همه وزارت، حتی وزارت خارجه، من هم می‌بینم که یک مرکز تحقیقات بوده باشه که روی ازی بحث کنند. موضوع شما بحث کردین فی الحال در قسمت کشورهای عربی به خصوص خلیجی که اینها منبع اقتصادی هستند، محرک اقتصاد است در منطقه. آیا شما کدام بورد، کدام کمیسیون، کدام ریاست دارین؟ تشکر. بسیار تشکر. جواب ممتاز به می داشته باشیم چون فرصت اندک است. خداوند سلامتی. تشکر ممتاز محترم. واقعا سوال بسیار به جای کردن درباره امی موضوعاتی که اگر ما داشته باشیم یک تیم تحقیقی یا یک برنامه تحقیقی، الحمدلله امی کمیسیون اقتصادی ما برنامه های مختلف داره، کمیته تخصصی داره، کمیته سرمایه گذاری داره، کمیته های بسیار مختلف داره
و همین وزارت صنعت و تجارت کوچکی که خدمتتان هستند الحمدلله یا یک تیم تخصصی الحمدلله ایجاد کرده ای است که مجموعاً از مجموعه از دکترا ماسترها الحمدلله و اقتصاددانای بزرگ هستند الحمدلله که شب و روز زحمت میکشند. ما یک برنامه پیش رو داریم که در 1000 سکتور ما باید تحقیق داشته باشیم که در افغانستان هر چیزی را پیش روی ما میبینیم این را باید تحقیق کنیم ما چقدر واردات داریم، چقدر صادرات داریم، چقدر نیازمندی داریم و کی را باید در این برنامه ما دعوت بدیم که در این عرصه همچنان ما باید خودکفا شیم. دوستا در اینجا حضور دارند هستند الحمدلله و اگر شما میخواین که امرایشان بشینین یک روز بیاین بشینین کادرای ما شما هستند الحمدلله برادرای ما شما هستند میتونین که امرایشان صحبت داشته باشین. و در این که ما می موضوع دیگه یک بند دیگه هم داشتم. بله بفرمایید در رابطه با کادرهای مسلکی صحبت کردن. و سینه امارات به خاطر دعوت به کادرهای مسلکی باز است. وزارت صنعت و تجارت الحمدلله بالاتر از 90% کسایی را حفظ کرده و در اداراتش است که الحمدلله کارمندهای سابقه هستند، متخصصین هستند و به فضل مرحمت خداوند امروز در خدمت ملت و در خدمت امارات الحمدلله کار میکنند. بازم اگر کسی شما در نظر داشته باشین ما دعوتش میدیم، مشکلی نیست، بیان به افغانستان خدمت کنند. بسیار تشکر. ادامه این بحث پس از وقفه. ادامه بحث بازم خوش آمدین. ادامه سوالات را می داشته باشیم. افغانی رسید بفرمایید. بسم الله النور الذی یدبر الامور. سلام خدمت شما وزیر صاحب و هموطنان عزیز ما شما که شنونده هستند. جناب وزیر صاحب در راستای تطبیق فرمان شیخ هیبت الله امیرالمؤمنین بر مبنای از اینکه تمام ادارات حکومتی مکلف است دروازه وزارتخانه روی مردم باز باشه بدون برنامه‌ریزی وزیر را ببینن شما چقدر موفق بودین؟ و در پلویش وقتی که شما سفر میکنین به خارج از وطن میرین تجار جذب میکنین تجار وقتی که به دفتر شما مراجعه میکنه به طول یک هفته هم شما رو دیدن نمیتونه. این چالش به کجا؟ بسیار تشکر. سپاسگزار هستم. بفرمایید. شما بفرمایید یک خوبی. با سلام بر شما جناب وزیر صاحب حاضرین مجلس. جناب وزیر صاحب همونطور که همه میفهمند کسر بیلانس تجاری یک موضوع مهم و پرچالش در حال حاضر از لحاظ اقتصادی به افغانستان است و سطح صادرات افغانستان به مراتب از واردات ما پایینتر است و این نشان میده که هنوزم افغانستان به صورت بسیار شدید و تکان دهنده وابسته به واردات خارجی است و از یک طرف نشان میده که سیاست‌های افغانستان یا سیاست‌های حکومت افغانستان در راستای تقویت صادرات خیلی ناکارآمد عمل کرده. راهکار شما برای تقویت صادرات و حفظ توازن در بیلانس تجاری چی هست و چی تضمینی وجود داره که سیاست‌هایی که در راستای تقویت صادرات انجام شود موفقانه جابجا باشه یا موفقانه عمل شود؟ به خاطر تخصصی سپاسگزارم. بفرمایید وزیر صاحب. جزاکم الله. بسیار سوال خوب داشتین الحمدلله. خداوند سلامتی را واقعیت کسر ما صادرات و واردات ما یا تجارت داریم واقعیت گپ است. ما الحمدلله در سال اول به همه دوستا معلوم است که و تماما توانمندیش ادارات جمهوری ما شما از 800 میلیون هیچ گاهی از 850 میلیون هیچ گاهی هم صادرات ما را بالا بردن نتونست. در طول 3 سال الحمدلله هم صادرات افغانستان به 2 میلیارد رسید و هم تا امروز که مشکلات ما پیش رو داریم که یکی از بخشای صادراتی مهم ما که اقلام زراعتی افغانستان است و او از کشور پاکستان میره و باز هم ما این را احسان پروردگار حفظ کردیم. شما گفتین که کوشش‌های امارت اسلامی ناکارآمد است. من مکمل مخالف خودتون هستم. به این خاطر که تماما برنامه‌ریزی امارت خصوصا از وزارت صنعت و تجارت روی صادرات تمرکز روی صادرات افغانستان است. خودتان یک انسان متخصص هستین الحمدلله این مسائل بسیار خوبتر می‌دونید. ما بیش از 50 نمایش در کشورهای منطقه و در داخل افغانستان گرفتیم. هر کدام از یا تعهداتی شد، قراردادها شد، کنفرانس های تواصل تجارتی داشتیم و همچنان کنفرانس های بی تو بی داشتیم. این فقط یگانه موضوع و مطلب ما ای بود که ما بتانیم صادرات افغانستان اضافه کنیم. ولیکن لطفا شما متوجه از این باشین تا زمانی که ما 100% از منابع معدنی خود و از منابع زراعتی خود که الحمدلله احیای کانال کشتیپه است ما این 100%
فعال نسازیم تا او وقت ما نمیتونیم که اما بالانس تجارت ما را ما یکی به دیگر نزدیک بسازیم یا برابر بسازیم. این خودتان معلوم است. ما دیگه هر قدر که کوشش کنیم از صنعت ما با مو اندازه توانایی داریم که خودتان میفهمید نوشابه‌جات است یک سکتور بسیار قوی ماست. ما ظرفیت پیدا کردیم، یک برنامه دیدیم در اینجا، الحمدلله همه زیر برداشتیم بردیم در آسیای میانه. امروز یکی از اقلام خوب صادراتی ماست. کاغذ پیدا کردیم. بعضی از موضوعات دیگه که امی زراعتی ما بود، ماشینالات یا پیدا کردیم صادرات. هر قلمی را که ما پیدا کردیم الحمدلله برای یک مارکت خواستیم که باید داشته باشیم و خصوصا که امروز 1.5 میلیون از افراد جامعه ما شما خصوصا طبقه اوناس اما به دستهای مبارکشان قالین جور میکنن. به آخری درجه ما کوشش کردیم که اتحادیه را فعال بسازیم، سکتور را باید حمایت کردیم، از واردات بیجا باید جلوگیری کنیم و برازیا باید جای صادرات پیدا کنیم. امروز قالین افغانستان جایگاه پیدا کرده الحمدلله در آسیای میانه، هیچ جایی نبود. در روسیه الحمدلله جایگاه پیدا کرده، در هند جایگاه پیدا کرده، در چین جایگاه پیدا، یعنی اینطور یک کدام کاری نمانده، کسری نمانده که در مقابل از اینکه ما خدا نخواسته به صادرات افغانستان ما کوشش نکرده باشیم. جزاکم الله. یک سوال بسیار بجای بود، تکنیکی بود و این ما به هر حالتی که باشه به امید پروردگار ما تعهد کردیم به ملت که باید واردات ما را و صادرات ما را یکی به دیگر ما پوزش می‌خوایم وزیر صاحب، چون فرصت اندک است می‌خوایم سوال زیاد از شما داشته باشم. با جواب افغانیار صاحب میپردازیم که گفتن چقدر ساده است که مثلا مقامات دولتی را یا شما را مردم بتونن ببینن. والله به نظر من افغانیار صاحب خیلی ساده است. من می واتساپ من لطفا هر دوستی که میخواد از پیش من داشته باشه من برشون، من از 20 سال واتساپ خود دارم، هیچ گاهی تغییر ندادیم. یک مامور دفترم واتساپ مرا داره. حالا به خودتان معلوم است که به همه دوستان وسایل است، یعنی ضرور است که من بیارم سینه ما در سینه بزنم. خب بیا من موضوعی که داری بیار در واتساپ مرا آن که من موضوع حل میکنم. از اینکه بالاتر دیگه خودتان چی میخواین؟ دو پرسش اگر باز میخواین که مسلم رای ما ببینین، باز هم تاکید شیخ صاحب امارت امی بود که امیرالمومنین امی بود که هم در ولایت ها سفر داشته باشیم و هم دروازه‌تان بروی همه باز باشه. ممنون. ما یک تیم از متخصصین ما آماده ساختیم، هر کسی که میاد برازوا مسائل بحث میکنه نیازمندی باشه همراهشان الحمدلله ملاقات میکنیم. دو سوال دیگر کوتاه می داشته باشیم. خواهش ما این است که سوالا را کوتاه مطرح بکنین. بفرمایید شما. سلام بر شما جناب وزیر صاحب و هموطنان عزیز ما که در تالار هستند. سوال من اینجا است که اکثریت سرمایه‌گذارای ما در خارج از کشور، مثلا در امارات حدوداً 55 میلیارد، در ترکیه 95 میلیارد، فشرده اشاره بکنن. در ایران 9 میلیارد و در پاکستان 3 میلیارد و دیگر کشورها. شما به جناب وزیر صاحب در لابلای گپایتان یادآور شدین که مثلا زمینه تسهیلات برایشان مساعد است، امنیت است، ظرفیت ها داخل کشور هست. مشکل چی هست که اونا در داخل کشور سرمایه گذاری نمیکنن، در صورتی که اگر سرمایه گذاری کنن مشکل اکثریت ملت حل میشه که بیکاری است. ممنون، سپاسگزار هستم. رشتیا صاحب بفرمایید. امیر بان جواب بدید. بفرمایید شما. من نظرم این است که وقتی که سرمایه گذاری ما میگیم، نام سرمایه گذاری مطلب از این نیست که ما یک پول داریم. اگر ایتو بگوییم که پول امانت و پول سرمایه گذاری فرق میکنه. سرمایه گذاری در یک جا رفته ای پول تو مصرف کردی، در اونجا یا ساختمان ساخته یا ماشین خریده یا خانه خریده یا بانک جور کرده، یک برنامه دیگه. این هیچ وقتی نمیشه که ما بریم اون رو دعوت بدیم، اون رو پشتش بار کنه بیار افغانستان. زمانگیر است. البته الحمدلله چیزهایی که ما میفهمیم که این برنامه است باید حمایت کنیم، دفعتاً بیاد افغانستان سرمایه گذاری کنه. از جمله مثال ما گفتم میتونیم که در بخش سمت افغانستان است که نیازمندی افغانستان است. امروز بهترین شرکت ها را ما دعوت دادیم. ما یقین دارم تا یک سال دیگه افغانستان از نگاه سمت خودکفا میشه. بسیار تشکر وزیر صاحب. سپاسگزار هستم. کوتاه مطرح بکنین رشتیا صاحب. بسیار تشکر. سلام خدمت جناب وزیر صاحب و همه دوستان در تالار. به همکاری وزارت محترم صنعت و تجارت سال قبل ما توانستیم که 150,000 تن سیخ گل به ترکمنستان و 60,000 تن به پاکستان صادر بکنیم که به نمایندگی از صنایع فولاد افغانستان از همکاری های شما تشکر میکنیم جناب وزیر صاحب. سوال ما مشخص نیست که اکثریت فابریکات ما متکی به مواد خام از بیرون از کشور هستند. در صورتی که به هر دلیل این مواد خام متوقف شود، پلان بعدی وزارت محترم صنعت چی است که با کمبود مواد خام مواجه نشید؟ بسیار تشکر. بفرمایید. واقعا
این سوالی است تخصصی که باید انسان واقعا در مقابل هم جواب داشته باشن، برنامه باید داشته باشه. یعنی امی بود که ما حمایت کردیم آهنپاره آهن کونه که در افغانستان بود دیگه باید از افغانستان خارج نشوه. آجی سیب ملا برادر و حتی اعلان کردن که اگر به اندازه یک کف دستم که آهن می باشه ما دیگه اجازه نمیدیم به هیچ طرفی بره که امی صنایع افغانستان باید تیجه حمایت شد. این شد الحمدلله. بعد از این واقعیت که یعنی تشویش می بود که ما بعد از این چه کاری باید بکنیم. راه ها باز شد الحمدلله. اما چیزی که نیازمندی مواد خام فابریکای ما بود امروز از ایران یا از بعضی کشورهای دیگه که ما همچنان صحبت داریم الحمدلله داخل افغانستان میاد سیخ گل تولید میشه و بعضی برنامه دیگه است. و در قدم سیم جناب رشتیاس محترم یک گپی که الحمدلله آهن غوریان ماست، آهن حاجیگک ماست، آهن ازارجات ما نمیفهم در کدام منطقه است، یک منطقه خاص است، آهن پنشیر است. از این ما میخواهیم که آهسته آهسته بریم به طرف همون زنجیره ارزش ما را پورا کردن. تا وقتی که ما حقیقتا از معدن ما استفاده نکنیم و نیازمندی تمام فابریکای ما را از داخل پورا نکنیم امی صنعت ما ناکافی است. حقیقت که ما انشالله روی برنامه کار میکنیم. هر وقتی که اگر شما با اتحادیهتان ماین ما هم برایتان مشخص تمام برنامه را شریک. بسیار تشکر وزیر صاحب. چند پرسش میخوایم از شما جوابش کوتاه داشته باشم چون فرصت اندک است. این کوتاه نمیشه. موارد است که میشه زودتر به او بپردازین. حداقل شما از جمله وزرای هستین که سفرهای خارجی بسیار زیاد داشتین در طول چند سال گذشته. مشخصا دستاورد سفرهایتان چی بوده؟ زیادتر ما پیشترم براتون خدمتتون یادآور شدم که مسائل سرمایه گذاری بود که الحمدلله امروز صنعت افغانستان آیسته هر جایی که ما میریم زیادتر تمرکز ما روی صنعت است. روی میخوان در بخش معادن اکثر مردم سرمایه گذاری داشته باشند. بله. و ما زیادتر تمرکز ما در بخش زراعت و در بخش صنعت است که ما الحمدلله ما دستاوردهای داریم انسان خداوند و صادرات افغانستان کوشش کردیم امی قالین افغانستان حمایت کردیم دیگه بعضی صنایع افغانستان حمایت کردیم که امروز کم کم صادرات شروع شده و همین آهسته آهسته داره تحرک داره الحمدلله. حمایت از زنان متشبث در حال حاضر در افغانستان چگونه است؟ از خانمایی که تجارت دارند شاید بعضی وقت شما خودتان هم در تماس بوده باشین پرسان کنین از پیششان الحمدلله هیچ گونه محدودیتی به یک خانم متشبث الحمدلله امارت نداره و وزارت صنعت و تجارت نداره. امروز به خودتان معلوم است که اتاق تجارت خانم ها الحمدلله فعال است. بله. و زیر مجموعیش و زیر چترش تماما اما سکتورهایی که اصلا حمایت میکنند. درست. در حدود 10,000 ما تقریبا شرکت ثبت داریم و در حدود 50,000 ما متشبث کوچک ثبت داریم. بعضیشان جواز اخذ کردیم و بعضیشان تو غیر جواز فعالیت میکنن. یک نگرانی بسیار عمده دیگر که تاجران دارن حداقل با وجود که مشکلات زیاد وجود داره اما به اندازه تعداد انگشتان دست کشورهای هستند که برای اینا ویزا میدن. مشکل ویزه تاجران افغان چه وقت حل میشه؟ ما خود زیاد در تپ تلاش هستیم. وزارت محترم خارجه از طرف شیخ صاحبی برنامه‌ریزی شده که باید مسائل تجار افغان باید موضوعاتش حل شود. حقیقتا یک تعداد تجارای محترمی ما داریم که فعالیت داد و ستود دارن و ویزه امارات دادن و وقتی که ویزه امارات داشتی اکثر مسائل تقریبا حل است. و کشورهای آسیای میانه چون از همه کدن اولتر به ما شما مواد اولیه مهم است و همچنان موضوعات مواد خام فابریکه های ما خیلی زیاد مهم است. اگر از کشور چین به خودتان معلوم است که یکی از کشورهای قوی است موضوعات ویزا و ایسا مشکلات داشتن امروز خیلی آسان ویزا میده بلکه بهتر از قبل میده و همچنان به تجار ما امروز آسیای میانه همچنان ویزا میده با این که ما معرفیشون میکنیم و یک برنامه ریزی میشه. هندوستان است که یکی از موضوعات بسیار مهم است که باید حل شود چون نمیفهم که هندوستان البته دیدگاه خودش است که چی رقم دیدگاه داره. بسیار واقعیت تجار ما به خاطر صادرات و واردات از کشور هندوستان متضرر هستند متضرر شدین اکثر چیزا را روان میکنن در هندوستان و اوجا با قیمت های بسیار نازل کم فروش میشه و مو اصل پیسه ای که باید از یک تجار ما به دستشان اکثر وقت نمیرسه. حقیقت و دیگه الحمدلله جایی که ما نیازمندی داریم اکثر وقت ما کوشش کردیم که مسائل ویزی تماما تجار ما باید حل شود. آقای نورالدین عزیزی سرپرست وزارت صنعت و تجارت سپاسگزار هستم از اینکه فرصت دادید. جزاکم الله. و سپاس از حضار گرامی که در این برنامه حضور داشتند. سپاس از شما که بیننده این مناظره تلویزیونی بودید. خدا نگهدار.